یعنی واقعا هنوز با این مسئله مشکل داری که یک عکسی رو وقتی که میخوای پست بذاری یا ریلز بذاری یا استوری بکنی اندازه‌اش با هم دیگه یکی نیست و مجبوری تو اینستاگرام اون رو کراپ بکنی. پس این ویدیو رو تا آخر ببین چون من میخوام یک بار برای همیشه این مشکل رو حل بکنم. بذار بریم. چطور ما میتونیم عکسایی که نسبت 4:3 دارن رو به 16:9 تبدیل بکنیم؟ وقتی که من کراپ 16:9 رو انتخاب بکنم میبینم که قسمت هایی از تصویرم حذف میشه. حالا من میام روی عکس کناری این کار رو با یک روش دیگه انجام میدم. کراپ 9:16 رو انتخاب میکنم و این بار کراپم رو تا لبه های تصویرم میکشم و عکسم رو میارم و سعی میکنم در مرکز تصویر قرار بدم. حالا میبینیم که قسمت هایی از تصویر ما سفید هستش. به خاطر اینکه این مشکل رو برطرف بکنیم زمانی که هنوز روی ابزار کراپ هستیم میریم و تیک کانتنت اور رو میزنیم و اوکی رو میزنیم و نتیجه میشه این اتفاق. اما میبینیم که در قسمت هایی از تصویر ما به خاطر اینکه فتوشاپ اومده اینا رو اصلاح بکنه مشکلاتی پیش اومده. اگر این مشکلات به واسطه ابزارهای ترمیمی مثلا هیلینگ براش ها یا کلان ها قابل برطرف کردن هستن خب این کار رو انجام بدید. اگر نه بیاید یک مقداری از هر دو طرف تصویرتون رو یه مقدار کوچولی زوم بکنید و با ابزار هیلینگ براش یا هر ابزار دیگه‌ای که شما راحت هستید مشکلاتش رو برطرف بکنید. این تفاوت دوتا کراپی است که من انجام دادم. حالا به نظر خودتون کدومش بهتره توی کامنت ها برام حتما بنویسید. امیدوارم که از این آموزش خوشتون اومده باشه. لایک کنید، سابسکرایب کنید و حتما این ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. خیلی ممنون.